درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. آقا داریم میریم سمت شمالی ترین نقطه فارس و همراه یکی از دوستان عزیز آمده. آقا درود به همه دوستان. داریم سمت ایزدخواست شمال استان فارس. بریم با هم دیگه یه جای توپو میخوام بهتون نشون بدم. من هرچی تلاش کردم زودتر برسم نشد دیگه. دیر حرکت کردم از شیراز، طول کشید. اومدیم الان ایزدخواست یا همون عامیانه بگم یزدخواست. این پشت سرم هم که قلعه ساسانیه و اینجا هم امشب و اینجا میمونیم. کاروانسرای صفویه است، مرمتش کردن. حالا نشون میدم بهتون. هوا هم سرد یعنی دارم یخ میزنم. اینجا هم که کاروانسرای صفویه است، همون کاروانسرایی که شاه عباس صفوی درست کرد. حدوداً 1000 تا فکر کنم درست کرد تو ایران. این ورودیش. این قسمت هم شاهنشین شاهده یا برای بزرگایی که می اومدن اینجا استراحت کنن. اون قسمت بالایی مال اونا بوده. اینجا هم که ورودی و دالونش هست. خیلی قشنگه، فقط هوا خیلی سرده. اینم حیات کاروانسرا و کاروانسرا 4 ایوانی هم هست. خب این کاروانسرا حدوداً 15 تا از اتاقاش آماده شده. چند 6 تای دیگه مونده که تکمیل بشه کارش. من اینجا رو گرفتم، بریم ببینیم داخلش رو. درم ببندم سرد نشه هوا. یه قسمت اینجا داره، باز اینجا هم یه قسمت دیگه داره. این هم یه کرسی هست که البته حالا به صورت قدیمی نیست دیگه، به اون شکل هیتر روشن میکنن. شوفاژ هم که داره، باز میتونید از این هم استفاده کنید. و این قسمت هم باز هست. این هم که رخت خواب ها، شب بندازیم و بگیریم بخوابیم. اینجا یکی از سردترین نقاط استان فارس هست. تو هواشناسی هم نگاه کردم تا -7 درجه هم میره پایین. امشب خیلی سرد میشه هوا واقعا. به نظر من این کاروانسرا رو باید زمستون بیاری که هوا سرد باشه ها، قشنگ سرمای یزدخواست رو احساس کنی. کرسی رو من تا حالا از نزدیک ندیده بودم. البته حالا مثل کرسی های سنتی نیست، زیرش هیتر گذاشتن، قبلا زیرش زغال میذاشتن. خیلی خوبه. پتو رو انداختن قشنگ، اون زیر گرم میشه. پاتون هم که گذاشتید داخل و عالی، خیلی خوبه. جاتون سبز. ایزدخواست مربوط به دوره ساسانی است. یه روایت هست حالا که میگن اسم قدیم اینجا یزدگرد خواست بوده. یه روایت دیگه هم هست که یه لشکر توی زمستون هم دوران باستان اینجا اتراق میکنه، شب برف خیلی زیادی میباره و افراد زیادی توی اون لشکر میمیرن. فردا صبح که میپرسن که چه اتفاقی افتاد، چرا اینجور شد، بزرگ اون لشکر یا فرمانده اون لشکر میگه که ایزد خواست، یعنی همون خدا خواست که این اتفاق افتاده.
و از همون زمان این اسم رو روی اینجا میذارن و همین قلعه باستانی رو هم درست میکنن. حالا انشاءالله فردا صبح میریم حتما قلعه رو میبینیم، یه سد باستانی هم هست اونجا رو هم میریم میبینیم. هر دوتاش هم قلعه هم سد مربوط به دوره ساسانیان هست. خب صبح شد و با داش محمد داریم میریم سمت قلعه. دیشب هم یخ زده ها. دقیقا علی جان فصلای سردی برای اومدنی واقعا نیست. آره واقعا خوب نبود این موقع. آره البته تو اتاق خیلی حالا اونقدر سرد نیست ولی دیگه الان داشت زیبا بود هم گرما بود. کرسی خوب جواب میداد. آره کرسی خوب. بریم حالا یه دوری توی قلعه بزنیم و توضیح بدم در مورد اینجا بهتون ببینیم چی به چیه. خب این قلعه باستانی ایزدخواست که اولین بنای چند طبقه جهان هست. این قلعه اصلیه که از اونجا شروع میشه و تا اینجا آخرش بوده. این قسمت پایینی هم که جدیدتر هست، حدوداً 130-140 سال پیش درست شده. کلاً توی 3 دوره اینجا شهرسازی انجام شده. یکی از زمان ساسانیان تا سال 1260 خورشیدی که توی اون قلعه زندگی میکردن و از سال 1260 هم به خاطر ازدیاد جمعیت و نبود جا توی قلعه میان این قسمت پایین اینجا زندگی میکردن. اواسط دوره پهلوی که دیگه حالا امنیت بیشتر شده بود و مردم میتونستن راحت‌تر خونه درست کنن، دیگه اون قسمت بالایی که شهر جدید ایزدخواست هست الان، از اون موقع دیگه مردم خونه هاشون رو بردن اون سمت. اینم آتشکده قلعه بوده که دیگه بعد از اسلام تبدیلش میکنن به مسجد. حالا میریم بالا میبینیم اون. این قسمت همونطور که گفتم توی دوره قاجار ساخته شده. خونه ها به صورت پلکانی هستند و به خاطر افزایش جمعیت اینجا هم خونه ها رو 2 طبقه درست کردن. روی بعضی از کوچه ها تاق درست کردن تا بتونن از فضای بالای کوچه برای ساخت خونه هم استفاده کنن. مساله به کار رفته توی ساخت این قلعه هم که مشخصه از سنگ، خشت و گل ساخته شده. سقف رو هم با چوب درست کردن و روی اون رو با کاهگل پوشوندن. این قسمت دیگه قلعه شروع میشه. اینجا هم دیگه اطرافش بوده که دورش کاملا باز بوده و این قسمت هم که فقط وصل بوده، این قسمت رو هم خودشون کنده بودن، این خندق درست کرده بودن. این قسمت اون خندقی که کنده بودن که این قسمت جنوبی رو جدا کنن از قلعه. و با این چوب هم متحرک بوده، برمی داشتن اینو. از اینجا دیگه شروع می شده این قلعه. اول بریم یه ماکتی رو بهتون نشون بدم. اینجا این ماکت قلعه است، به این صورت بوده. توی دوره ساسانیان ساخته شده همونجوری که گفتم. اینا هم بالکن و تراسا بوده که با چوب درست کرده بودن. این هم در ورودی تقریبا زوزنقه‌ای شکل بوده. این پایین هم که دره بود که اومدیم خونه های اون پایینی گفتم 120 سال پیش ساخته شده. این هم آتشکده است و حالا میریم میبینیم اینا رو از نزدیک. قدمی بزنیم حالا توی این کوچه ها بریم آتشکده و کتابخونه رو. این هم یکی از کوچه ها هست.
قسمت هم یه تاقچه های طبقه دوم و سوم بوده. اینجا دیگه کامل مشخصه. اینجا یه راهرویی هست میره بالا، پله بوده اینجا فکر کنم. میرفتم مثلا طبقه دوم. آره. به این شکل بوده. گفتم اولین بنای چند طبقه جهان است و بعد از ارگبم هم دومین بنای خشتی دنیا. این قسمت پله ها رو سنگار ببینید چه قشنگ تراش دادن. خب این کوچه کلا از اول قلعه تا اون آخرش حدوداً 332 متر سمت جنوب که همون پل چوبی بود که اومدیم داخل. 70 متر هست ارزش. اون آخر قلعه 10 متر. یه قسمتی از قلعه هم حالا بنده خدا که در باز کرد توضیح داد، گفت به خاطر اینکه چوبا رو استفاده کنن توی خونه های جدید تخریب کردن و حیف بوده واقعا. و ادامه کوچه رو باز میریم. این قسمت رو ببینید، سنگچین پایینی رو. دیگه هر خونه‌ای که اینجا هر کسی داشته قسمت پایینیش علوفه نگه می داشته، یا حالا اگر گوسفندی بزی چیزی داشته نگهداری میکرده و طبقات بالا خودشون زندگی میکردن. محل رنگرزی قلعه باستانی ایزدخواست، رنگرزی همین قسمت بوده. زمانی که اینجا حدود 3000 الی 5000 سکنه داشته به گفته بزرگان این شهر. 5000 ساکن این قلعه بودن. قلعه 5 طبقه، آپارتمان 5 طبقه بود. در کارگه کوزه‌گری رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویای خموش. ناگاه یکی کوزه برآورد خروش، کو کوزه‌گر و کوزه خر و کوزه فروش. همه رفتم. خب ادامه میدیم این کوچه رو. از همون اول کشیده شده این کوچه تا از جنوب به شمال دقیقاً. اینم آتشکده بوده که دیگه بعد از اسلام تبدیل میشه به مسجد. خب اینم که داخل آتشکده که دیگه توی دوره اسلام تبدیل میشه به مسجد. این سقفش هم توی دوره صفویه یکم درستش کردن و آوردنش پایین‌تر که دیگه ارتفاع زیاد نداشته باشه. این چاه که عمقش کم بوده، توی اتاقا بعضی از اتاقا هست که به عنوان یخچال ازش استفاده میکردن که حالا گوشت و یا چیزای دیگه که خراب میشده میذاشتن اون پایین که خنک‌تر بمونه. خب کتابخونه هم که گفتم شمالی ترین قسمت قلعه هست و بریم ببینیم داخلش رو. این کاملا مشخص. کتابخانه قلعه باستانی ایزدخواست رونق داشته از زمان ساسانی. به قول شاعرای بزرگ این سرزمین، به یزدان اگر ما خرد داشتیم، کجا این سرانجام بد داشتیم. زنده یاد حضرت خیام فرمودن عمرت چو 200 بود، چو 300 چو 1000، زین کهنه سرا برون برندت ناچار. گر پادشاهی و گر گدای بازار، این هر دو به یک نرخ بود آخر کار.
این هر دو به یک نرخ بود آخر کار. این قسمت مشخصه، طبقه اول سقفش ریخته متاسفانه، اینجا هم که طبقه دوم بوده تاقچه ها مشخصه، اینم سقف و اونجا باز طبقه سوم. توی این قلعه تا 5 طبقه هم بوده خونه ها که متاسفانه خیلی هاش تخریب شده. این قلعه سالها یکی از زیباترین و مستحکمترین قلعه های ایران بوده. جهانگردان و سیاحان زیادی توی سفرنامه هاشون از عظمت و شکوه این قلعه باستانی یاد کردن. اینجا هم یه فرهنگسرا هست که مسئولش آقای طاهری است که اینجا آموزش نمیده به بچه‌های این روستا. البته خودشون میگن که خیلی وقت از حدوداً 48 ساله که از اینجا رفتن، ولی دیگه عشق به وطنش باز برگشتن و اینجا آموزش میدن به بچه‌ها. جای قشنگی هم درست کردن. دقیقاً کنار قلعه ساسانیه. اینجا هم یه تنوره است. یخچال شده سرده، ما اینجا گرم کردنش خیلی گرون در میمد، همه چی رایگان بود. ایشون هم جناب طاهری. این چشمه هم چشمه لاتول بهش میگن، حالا بین 2 تا تل بوده اسمشو گذاشتن لاتول. حالش هم که از این قسمت میره، یه تک درخت اونجا هست، اونجا یه تک درخت هست. اونم کوههای برفی و جاده جدید شیراز اصفهان هم از اینجا رد میشه، از این قسمت. استاد طاهری زحمت کشیدن، ما رو آوردن امروز اینجا با ماشین خودمون که نتونستیم بیان. جاده خاکی و خیلی سنگلاخی اصلا نمیشد. داریم میریم سد باستانی رو ببینیم. رسیدیم سد باستانی. سد باستانی ایزدخواست، اولین سد قوسی جهان. این هم رودخونه ایزدخواست هست. عظمت سد رو نگاه کنید. ولی این پاییناش رو درست کردن که تخریب نشه. آقای طاهری یه سری دارو گیاهی هم چیدن. چی بهش میگن؟ بت ترش ایزدخواست. قدیمی ها میگفتن بت ترش ایزدخواست. داروی معده، نفخ معده رو میبره.
قدیم میگفتن سینه به سینه گشته تا حالا. سرزمین بکر ایزدهاست. منطقه شیرازک بیابان بکر، گله گوسفند قشنگ میچرد. به دریا بنگرم دریا تبینم، به صحرا بنگرم صحرا تبینم، به هر جا بنگرم کوه و در و دشت، نشون از قامت رعنای تو بینم. سرم درد میکنه تا پشت کلم، نمیتونم برم دنبال گلم. گلم خورد و تا خورد و ولو شد، نمیدونم بزه گازر چطور شد. بزه گازر صدای زنگش میآیه، زن ارباب صدای جنگش میآیه. زن ارباب که میده نون کره، گلش را میبرم در به در. زن ارباب که میده نون دوغی، گلش را میکنم سینه چوغی. زنده نون باد. دوغ ارزش نداره. اگه نون دوغ به من داد گلش رو با چوب میزنم لط و پار میکنم. بچه اومدم یه اقامتگاه کرشک. اینجا رو بهتون نشون بدم، جای قشنگیه. قدیمی اینجاست، چرخ دوله جناب طاهری عزیز. دیگای مسی هست اینا. اینا فکر کنم برای پنبه میزدن باش. این جای قشنگیه. این هم که دول و چرخ هست و آب می آوردن از پایین. نمیدونم نمادینه این یا نه یه چاه هست. آی طاهری این توضیح میدین در مورد این؟ قدیمی هستش به خاطر اینکه گندما رو میچیدن، خرمن میکردن. بعد از خرمن یه آقایی میشه سوار میشد با الاغ یا گاو دور میزد رو اونا تا خرمن رو به اصطلاح خورد کنن، گندمش رو جدا کنن، کاهش هم جدا کنن. این تقریبا از 80 سال پیشه. 80 سال پیش کاربرد داشت. 80 سال پیش. اینجا به زبان عامیانه بهش میگن برجین. این یکی از اتاقای این اقامتگاه است. اسمش هم به همون زبون ایزدخواستی، حالا بهش میگن لادریا. اسم یکی از باغای قدیمی ایزدخواست است. اینم اتاق و بعضی از اتاقا هم کف خواب است. اسم اتاقها رو هم چیزای قشنگی گذاشتن، یا حالا اسم مکانهای قدیمی که توی ایزدخواست بوده یا وسایل قدیمی، مثل همون برجین یا آسک یا همین لادریا که اسم یک باغ قدیمی توی همین یزدخواست است. زندگی زیباست ای زیبا پسند، زنده اندیشان به زیبایی رسند. صد حیف که گلرخان کفن پوش شدند، از خاطر یکدیگر فراموش شدند. آنها که به 100 زبان سخن می گفتند، آیا چه شنیدند که خاموش شدند؟ آیا چه شنیدند که خاموش شدند؟